دوستای محترم دستر تاثر جهان، سلام و عرض ادب خدمت تمام شما. امروز به خاطر از که آخرین روزه پیش از مای روزه، صبح روزه میشه، بعضی طرفا آمدن میشه، مریضیه، دکتر مورم داخله، لبارتری مورم تست چیه دیگه. امروز آمدم در یک منطقه خاصی لبی دریای کراچی. حاضر افغانستان و ایران دریا مگا نه مو سمندر مگی انگلیش سی مگا عربی بحر مگا و زمین لفظ اردو میں استعمال مشه بجای بحر یہ بحر مگا دیگه. ما که همیشه لبی سمندر مایم، لبی دریا مایم. ہمیں شعر علامہ اقبال لاہوری دے یادم آیا کہ علامہ اقبال نامزور تنہائی اشتا و در نظر اسمه باید نامزور بے جورا میشت، باید نامزور بے نظیر میشت، بے مثال میشت، یکا و تنها یکا میشت، یگانه میشت، هر چی که میشت. اما تنهایی خبر ندارم دیگه. به هر حال کس که علامه اقبال خودش زنده بود و مرافع مشوره خمگو تو هم کدی که وچی جواب میدن دیگه. شعر ازیر ما بسم الله رو برایشم منیزی برای تمام بشر درس است، خصوصا اگر چی برای بشر بشه مو ازرا کیر تو خنی منیزی بشار کلو گبایا بیخی قدر گبایا. مثلا مگه بابا هر رفتم و گفتم با موج بیتابی اینه دیگه. اینی موج بیتاب را مگه ما آمادم در لبی دریا، لبی سمندر آمادم خدزی گپ زدم. همیشه در طلب استی چی مشکلی داری؟ مگه تو همیشه در طلب استی چی مشکل داره؟ چرا؟ چی میخوایی؟ یعنی بشر اما قدم زی موجه ولیه که علامه اقبال نگفت همیشه در طلب یه چی بشی پر نمیشه. هر چی پیسه کمایی کنه، هر چی کار کنه، هر چی ده گیرشی بایا موتر دیگه. دیده که مردم یا کرده ایمان، غیرت، همت، انسانیت، هر چیز تیر شده بس فقط پیسه جمع نه. در نام قوم، در نام مذهب، در نام دین، در نام بشر، در نام حقوق بشر، در نام هر چیز مردم پیسه جمع نه. و او را فقط مشلی جمع ندیگه، خالی خرجم نمونه. باز مگه هزار لوی لالاست در گریبانت، درون سینه چمن گوهر دل داری مثل از موری. مگه هزار لوی لالاست، هزارها مورواری جل منه، هزارها مورواری در گرد گردون چه یعنی تو داره. آیا در سینه تو از موری یکو گوهر که نام از دله، تو دل هم داره؟ دل بخاطر ازی که دل که است رشته را جور منه، دل که است بله یکو چیز عاشق میشه، دل که است راه میدیا، دل راه نمیدیا، دل که راه داد پای راه میدیا. محبت قد انسانیت، احترام ایکو بابا ریزه و کٹه دیگه انسانایا. این دل بسیار کلان کاره دل. از این خاطر پرسانه که تو خیال یک قسم تو خیال دریاست تو دور چیز معلوم نمیشه نه. آیا تو دلم داره یا نداره؟ این حال تو خیلی اینی تیم مگه تپیدو از لب ساحل رویدو هیچ نگفت. مگه امی موجهای در سمندر، امی موجهای بحر، مگه امی پس کی رفت هیچ چیز نگفت. باز مگه این در او عظمت انسان را نشون میده. الان که علامه اقبال نامزیر تنهایی اشته این عظمت انسان را در او نشون میده. مگه با کو رفتم و پرسیدم
این چی بی دردی است. در پیش کو رفتم، از کو پرسان کردم که یار این چی بی دردیه. رسد به گوش تو آهو فغان غم زده، تو یک قص کچهی، تو یک قص کلانی. آیا گوش هم داره؟ یعنی گوشت برای چی؟ گوشت مگه درد دیگاره بشنوی نه؟ گوشت مگه تکلیف دیگاره بشنوی، اما درد دل دیگاره بشنوی. مگه دمی کٹگی خود تو آیا ایگو غم زده را آواز شنده بیتنی، تو در درد ایگو کس لگا خوردن بیتنی، کدیگو کس ششتا غم شرا گوشت میتنی که امو تفتی دل خود پیش تو بر کنه. اگر بسنگ تو لاله ز خطره خون است، یکی درا بسخن با من ستم زده. اگر مقامی سنگا است تو کی لال درا، اگر بنیم زی گو خطره خون هستا خون. این باز مگه که انسان خون داره، تو خود دل داره، خون داره، احساس داره، چه قصر ارزش داره انسان، چه قصر خوبیا داره نه. مگه تو یک دفعه که دزمه که زده میتونی، ما خو گبم زده میتونم، تو زیبا داره، تو خود زیبا هم نداره نه. کورا مگه تو دا یک کلانی خو زیبا هم نداره، خون هم نداره، درد هم نمیشنوی، گوش هم نداره. باز مگه بخود خزید و نفس در کشید و هیچ نگو. کو دا یک کلانی خو مگه دا خود خو انتر جم کت پیش ازی سوال ما که تو نه خون داره، نه احساس داره، نه درد کسم میشنوی، نه خود کسم دردی میتنی. بوگی داره گو چیزی ما همی تمام چیزا را دارم. مگر کون تا خود جمع کرد ایت زورا نگفت کو. مگر باز تو خود انسان کو دایی کلانی خود قدر انسان نموشه نه، کو دمزی کلانی خود قدر انسان نموشه. ره دراز بریدم زما پرسیدم، بسیار دور دراز رفتم مگر از مافتی. حال از خاطر قومای افغانستان و ایران مجبورم بگم محتاب. مگر از محتاب از مافتی پرسان کردم که سفر نصیب تو منزل است که نیست. مگر سفر نصیب تو دیگه، مگر تو همی قصد که راه موری، همی قصد که تو میگردی. آیا دیگو منزلم در نصیب تو هسته یعنی یا تو خالی راه موری، تو خالی خواری منی. تو کن قوما از مو اینی تره مو قوم خواری نی، پیسہ جمع نی، بزرگ کوئٹہ رہی نی، افغانستان رہی نی، بس اینا دا عرصی خرج منا، اینا دا نظر خرج منا، اینا دا روزہ خانی و دا سیالدری و دا ہر چیز روزہ سیالدری ہے نا. مگائی کو منزل ہم درے یا نہ درے، حضرہ وری ہے نا، حضرہ خیج منزل نہ درہ، نہ سیاسی پارٹی درہ، نہ یک انجمنی رست درہ، نہ یک تنظیمی رست درہ، نہ یک سازمان تشکیلاتی خوب درہ. مگر تو ما بیتری حال وقت حضرہ وریش دے مافتیر مگا ایت منزل نہ درے، تو خالی رام وری. ہمو یک دینا سائنسدان تجربہ کدا بدے کلان بسیار کٹا چکی برفا بستا کدا بدر رسی کشم کت آخر چی وہ برف ہو شد ختم شد نا. بس گفتی ہے نا بھائی ایگو خواری ہے نہیں رقمہ کیج انجام نہ درہ یک قصد آمد مکسی مگر انجام چی ہیچا خلاص. باز مافتیرم گفتا جهان ز تپرتو سیمای تو سمنزار است، تمام دنیا از نور چهره تو سفید و جلجلی شده، فروغ داغ تو از جلوه دل است که نیست. آیا امی روشنگی که تو داره امی از جلوه یگو دل هسته یا نه؟ یعنی دلم تو هم دل داره یا نه داره؟ تم نداره نه؟ بس مافتی چی کار رہا؟ مافتی سوی ستاره رقیبان دیدو هیچ نگفت. امو تر کی پیش دیگاه دا پیش انسان لا جواب، امو تر مافتی هم پیش انسان لا جواب شد. آخری شعر چیه نه؟ مگر شدم به حضرت یزدان گذشتم از مهر که در جهان تو یک ذره آشنایم نیست. رفتم مگه بسیار منزلا را طی کردم، پیش خدا رفتم. خدا را گفتم در تمام کائنات یک ذره مثل از ما ورینیه، یعنی ما اشرف المخلوقاتم، یعنی ما بله تمام از تمام کده خوبیای ما زیاده.
از هر چیز خو ما بله تمام مخلوقات تو زورم دل دروم خون دروم درد گو غمزده را گوش میتنم درد دل چی گوش میتنم تسلی داده میتنم احساس میتنم درد زورم درک منم قچی کومک منم استامشم لیکن جهان تو هی ز دل و مشت خاک من همه دل مقابل تمام دنیا دل نداره تمام جهان دل نداره ما انسان یک مشت خاک سر تا پای ما دل سر تا پای بشر مشت خاک سر تا پایش دل بس خدا چی کارنا تبسم بر لب او شد تبسم بر لب او رسید و هیچ نگفت آخر خدا هم لاجواب شد پیچی علامه اقبال قدزی سوالای چی خدا هم لاجواب شد مقصد چیه نه بشر اگر غم یک دیگه بشر را گوش نمونه بس بشر نیه بشر اگر د درد دیگه بشر نمکره او بشر نیه انسان نیه انسان اگر دل نداره اگر محسوس نمونه اگر دل چی دیگو کس نمو سزا مافتی وری خالی سفر منا منزل نداره صرف زحمت صرف خواریه بے مقصد بس انسان نیه نه متاسفانه منزل نداره لیموزینا خریده اولیاء گران دا آسٹریلیا دا تمام جایا خریده پیسای خوب کلور دا افغانستان پاکستان رہی منی 3,000 نفر دا رسی کوئی منا افتاد لگ رپر طلا میں اخرا دا نظر نمائش منی دا مہمانی نمائش منی مقصد هدف نداره دیگه باز امروز هم این ویڈیو را از لب سمندر از لب دریا رایش انجور کدم شعر مالا ما اقبال ہم شعر آفاقیہ ہم شعر کی زمان و مکان بالا تر ٹائم نہ میں خایا وقت نہ میں خایا دیکھو جائے ہم نہ میں خایا کیر بڑے فلان جائے جوڑ کرا یہ بڑے ہمیشہ کتا مثل حافظ ولی دیکھو امیدوار ان کی بعض ان دفعہ ہمیں شعر علامہ اقبال بڑے جوڑ کروں ہمیں منیشی یک قطرہ لطف درد یک احساس دل سے منزختہ بشا اگرچہ یہ شعر ناشناس بسیار مقبول خواندہ شما دا یوٹیوب پیدا میں تشکر از تمام شما سلامت بشید